بسم الله الرحمن الرحیم. بعدم باید مدرسه گذاشته. امروز همه از ریکارد هفتم برنامه اکسل که از سریز آفیس پکیج شروع میکنیم. در این قسمت میم از منوی ریویو. از منوی ریویو اگر بخوایم یک چیز نفهمیم بخوایم میبرم از پیلش بگوه. مثلا داریم نیم display میم check spells complete go to go. اگر بخواین یک کلمه را باشه که قبول نکنه، اگر مثل رو بگیره مثل برنامه ورد ولید از زیرش، باز میتونین در قسمت ریویو بیاین و ایر سپلینگ بگوین تکمیل جورش کنه. تریجر یک حالت است اگر بخوای بخوانی یک چیزه. تریجر نمیبینین دوستان. United States move ریسایز اگر میتونید ایش بکنید. ما باید ورک استادیز داریم. اوکی بگویم. ترانسلیت یک کلمه را بخوایم باشه به انگلیسی میتونیم اون رو به فارسی. انگلیش and انگلیش نه میم انگلیش and پرژن. پرژن ایجا پیدا کنین ایجا. باشه نیای دقیق معنا کنه. اینترنت تان باید فول باشه که درست کار بده، باز اون وقت بر ما معنا میکنه. بعدش داریم نیو چی؟ نیو کامنت. اگه بخواین درباره یک نیم یک معلومات بتین یا یک کامنت بتین دربارش میتونین کامنت بتین. اگر در یک قسمت بگوین دلیت حذف میکنم و کامنت تانه. اگر بگوین پریویوس در کامنت قبلی میبرید تا نکست بگوین در کامنت بعدی شو آل کامنت تمام کامنت ها را براتون نشان میده. پروتکت شیت اگر بخوای یک شیت در بند کنی قلف کنی از پروتکت شیت استفاده میتونی. سلکت لاک سل اوکی میگیم مثلا لاک میکنم. ببینید تا اینجا نرین انلاک نکنین. انلاک شیت انلاک کنه میتونیم. پروتکت ورک بوک میتونی یک ورک بوک قلف کنی ناتون نشته کنه. الله ادیت رنج بخوای رنج ها اینم یک رنج بخوای را allow edit کنی میتونی که edit بکنی. ویو داریم. نورمال پیج بریک پریویوز کل از یک کار خاص انجام میده. میبینین هر چقدر که شیت داشته باشین نیجه میتونه براتون نشان بده. من شیت اول نه اینی کار رو ما انجام میده. و بعد از داریم پیج بریک پریویو را گفتم اینه می کار انجام داد. پیج لیاوت اگه یوم بگویم یک جدول بر ما طراحی میکنه که هیدر هم میتونی برش بدی، هیدر و فوتر هم میتونی برش بدی. یک کنترل ان میگه میجه باشه. یک دفعه دیگه باز کنیم بخاطر که کمک جنجال کرد. اکسل ریویو شد. ویو و در قسمت به لیاوت داریم گریت لاین هایش میگه برات نشان بده میانه خط کش برات نشان بده. فرمولا بار را نشان بده یا خیر. هدینگ ها را برات نشان بده یا خیر. اینیا را میبینین دوستای سمی ها هدینگ هستن. زوم بگوی چقدر زوم کنه پیج بیاره برات 75% یا 100%. حالا ما زوم نمی کنیم. زوم تو سلکشن نیو ویندو اگه بخوای یک ویندو جدید برات بگیری arrange all همه رقم میگیم اوکی میگیم دو ویندو رو برای ما یک جای کرد. نیو ویندو arrange all کار کردیم. فریز پن اگه بخوای فریز کنی یک پنس ها را فریز میتونی بکنیم. با 4 دسته تقسیمش کرد. سویچ ویندو میخوای به بوک 1 بری یا به بوک 2 همونجا می سلکت همونجا سلکت میکنه. دوستای عزیز برنامه اکسل ما خلاص شد. اگر شما توانستین که برنامه اکسل را یاد بگیرین ما را فالو کنین. پیج تیک تاک ما را، اینستاگرام ما را و حمایت کنین.
که ویدیوهای خوبتر براتون بسازیم.